مردها توی رابطه جنسی این 5 تا چیز رو میخوان. تا حالا شده بعد از یه رابطه احساس کنی یه چیزی کمه؟ انگار یه دیالوگ مهم از فیلم زندگیت حذف شده. شاید حس کردی پارتنرت داره یه چیزی رو ازت قایم میکنه، یه رازی که میتونه کل بازی رو عوض بکنه. امروز میخوایم در مورد چیزایی حرف بزنیم که مردها موقع سکس تو ذهنشون میگذره ولی به ندرت بیانش میکنن. سلام به تمام همراهان باحال و پر انرژی لاورا که میخوان رابطهشون رو تو سطح دیگه ای ببرن. من حسین رادی هستم، کوچ شما تو دنیای پیچیده و زیبای روابط عاطفی. قبل از هر چیزی یه تشکر ویژه ازتون دارم که برای رشد شخصی و بهبود رابطتون وقت میذارین و این حرکت خودش نشون میده شما یه آدم خاص و آگاهین. اگه دوست دارین همچین محتواهای خودمونی و کاربردی رو از دست ندین، حتما کانال رو سابسکرایب کنین و با لایک ویدیو انرژی مثبتتون رو بهم هدیه بدین. خب بریم سراغ اصل مطلب. اولین چیزی که یه مرد میخواد و خیلی وقتا نمیگه داشتن هنر رابطه دهانیه. ببینین این موضوع رو باید فراتر از عمل فیزیکی ساده ببینیم. اینجا دقیقاً جاییه که عشق و اعتماد و لذت به یه سمفونی تبدیل میشه. وقتی تو با تمام وجود و اشتیاق این هنر رو اجرا میکنی، در واقع داری یه دیالوگ عمیق عاشقانه رو بدون کلمات میخونه. هر حرکت داره یه پیام خاص رو منتقل میکنه. این پیام اونقدر برام مهمی که میخوام کاملا رضایت تو جلب کنم. این یعنی لذت تو برای من اولویت داره و حاضرم از منطقه امنم بیرون بیام تا یه تجربه فوق‌العاده رو برات بسازم. از لذت بردن تو لذت میبرم. این یعنی چی؟ یعنی برام کافی نیست که فقط خودم لذت ببرم. برقراری این ارتباط متقابل و دیدن حس رضایت تو عمیق‌ترین لذت رو برام داره. به هم دیگه اعتماد داریم که توی این حالت هر دومون آسیب پذیریم. و این یعنی چی؟ یعنی میدونم این لحظات چقدر میتونه حساس باشه و همین اعتماد تو برام از هر چیز دیگه‌ای ارزشمندتره. اینجا تماس چشمی مثل این میمونه که وسط یه قطعه موسیقی ناگهان سولوی گیتار شنیده بشه. وقتی چشمات رو بهش میدوزی در واقع داری یه ارتباط روحی عمیق‌تری برقرار میکنی. اعتماد و صمیمیتت رو به حد اکثر میرسونی. فضای رابطه رو از یه عمل مکانیکی به یه تجربه عاشقانه تبدیل میکنی. یادت باشه این هنر مثل رقصیدن تانگو، نیاز به هماهنگی، حساسیت و گوش دادن به ریتم پارتنرت داره. هر حرکت باید طبیعی، با احساس و مبتنی بر رضایت دو طرفه باشه. وقتی این کارو با عشق و آگاهی انجام میدی، نه تنها یه لذت فیزیکی عمیق ایجاد میکنی، بلکه پیوند عاطفیتون رو هم تقویت میکنه. دومین چیزی که بعضی از مردم میخوان و حرفی نمیزنن رابطه مقعدیه. چیزی که خیلی وقتا مثل یه تابوه. واقعا بیان یه لحظه رو راست باشیم. توی دنیای امروز که همه چیز آنلاین و آشکار شده، هنوزم درباره این موضوع مثل یه تابوی بزرگ سکوت سنگین حاکمه. ولی راستش رو بخوایم برای بعضی از مردا این عمل خیلی فراتر از یه تجربه فیزیکی ساده است. تصور کن رابطه مقعدی مثل این بمونه که کلید خونه شخصیتون و امن‌ترین اتاق وجودتون رو به یک کسی بخواین بدین. اون اتاقی که همه فکر میکنن قفلش کردی و هیچ کس اجازه ورود نداره. وقتی تو با آگاهی کامل و رضایت 100% این در رو باز میکنی، در واقع داری پیامای عمیقی به پارتنرت منتقل میکنی. تو بهش میفهمونی من به تو اطمینان دارم حتی زمانی که در آسیب ترین حالت ممکن قرار دارم. این یعنی چی؟ این یعنی من با تمام وجودم بهت اعتماد کردم که توی این حالت حساس و شکننده مراقب من هستی و قرار نیست از این موقعیت سوء استفاده کنی. این سطح از اعتماد برای مرد یعنی او مای گاد، این دختر واقعا با تمام وجود بهم اعتماد داره. تو بهش میفهمونی اونقدر برام مهمی که حاضرم از محدوده امن و روتین همیشگیم پا فراتر بذارم. یعنی من برای خوشحالی و رضایت تو حاضر شدم از حاشیه امنم خارج بشم و یه تجربه جدید رو با تو امتحان کنم. این حرکت برای مردا یعنی واو، اون واقعا دوستم داره که داره اینقدر برای رابطمون سرمایه گذاری میکنه. تو بهش میفهمونی رابطه ما از یه ارتباط فیزیکی ساده تبدیل به یه پیوند روحی و عاطفی شده. یعنی چیزی که بین ما هست دیگه فقط برقراری رابطه جنسی معمولی نیست. ما داریم یه سفر مشترک رو شروع میکنیم که توی اون به عمیق‌ترین لایه‌های وجود هم راه پیدا میکنیم. نکات طلایی که موقع انجام این کار باید بدونی ایناست: رضایت، رضایت، رضایت.
بله 3 بار گفتم چون اینقدر مهمه. این کار باید از صمیم قلب و بدون کوچکترین اجبار یا تردیدی انجام بشه. اگه یه لحظه احساس ناراحتی کردی، حق داری بگی نه. این نگفتن به معنای کم علاقگیت نیست، به معنای احترام به بدن و احساسته. آمادگی فیزیکی مثل آماده شدن برای یه مسابقه است. اینطور در نظر بگی که داری برای یه ماراتون خاص بدنتو آماده میکنی. تخلیه و آمادگی قبل رابطه و استفاده از لوبریکانت یا همون روان کننده، اونم از نوع مناسبش، نه تنها لازمه بلکه واجبه. اینجا جای خساست نیست. هر چقدر لغزندگی بیشتر، لذت و امنیت بیشتر. بهداشت مثل کلید سلامت رابطه است. داشتن یه دوش ساده قبل از رابطه میتونه هم استرستو کم بکنه، هم اعتماد به نفستو بالا ببره. یادت باشه این کار طبیعی، اما رعایت بهداشت نشون دهنده احترام تو به خودت و پارتنرته. ارتباط کلامی حین رابطه مثل نقشه گنجه. اگه دردی رو احساس کردی یا نیاز به تغییر وضعیت داشتی، مستقیم بهش بگو. جمله‌هایی مثل آهسته تر، یکم صبر کن یا حالا خوبه نه تنها رابطه رو بهتر میکنه، بلکه اعتماد متقابلتون هم تقویت میکنه. پس در واقع این عمل میتونه تبدیل به قوی ترین نماد اعتماد و صمیمیت بین شما بشه. اگه با رضایت، آگاهی و مسئولیت پذیری دو طرفه انجام بشه. وقتی هر دو طرف احساس امنیت و احترام بکنین، این تجربه میتونه رابطتون رو به سطح کاملا جدیدی از صمیمیت و اعتماد برسونه. یادت باشه بهترین رابطه ها اونایی هستن که هر دو طرف توی اون احساس امنیت، احترام و شنیده شدن میکنن. سومین چیزی که مردم میخوان شنیدن سمفونی آه و ناله است. بیاد یه لحظه صادق باشیم. تو اون لحظات خصوصی صداهایی که ازت در میاد میتونه همه چیز رو عوض بکنه. این فقط یه سری آه و اوه ساده نیست. این در واقع زبان مستقیم بدنتونه که داره به پارتنرت حرف میزنه. تصور کن پارتنرت مثل یه نوازنده که داره با عشق و حوصله برات سمفونی میزنه. حالا اگه تو با آه و نالت هم نوایی کنی، در واقع داری بهش میگی آفرین، داری عالی اجرا میکنی، ادامه بده. این تایید لحظه‌ای یه معجزه واقعی برای اعتماد به نفسش. مثل این میمونه که توی کنسرت راک خواننده گیتارش رو به سمت جمعیت بگیره و همه با هیجان فریاد بزنن و این فریادها بهش میگه داری عالی اجرا میکنی، ادامه بده. دقیقاً همون حسی که پارتنرت با شنیدن آه و ناله های تو پیدا میکنه. میدونی چرا اینقدر مهمه؟ از نظر علمی این صداها مغز هر دوتون رو وادار به ترشح یک کوکتل خوشحالی از هورمونایی میکنه که الان میگم: دوپامین برای لذت، اکسیتوسین برای پیوند عاطفی و سروتونین برای آرامش. یعنی همزمان هم لذت میبرین، هم عشق ورزی میکنین و هم آرامش میگیرین. این صدا مثل یه نقشه راه میمونه که بهش نشون میده کدوم مسیرها رو باید بیشتر بره و کدوم حرکت‌ها رو باید تکرار بکنه. در واقع تو داری بدون اینکه مستقیم دستور بدی راهنماییش میکنی. نکته طلاییش اینجاست: خوب گوش کن. لازم نیست خودتو مجبور به صدا در آوردن بکنی. کافیه اجازه بدی هر حسی داری طبیعی بروز بکنه. حتی یه نفس عمیق هم میتونه همون اثر رو داشته باشه. اصل قضیه اینه که بهش نشون بدی داری توی سفر لذت بخش باهاش همراهی میکنی. چهارمین موردی که مرد توی رابطه میخوان شنیدن جمله‌های تحریک کننده است. ببین، جملات میتونن از نازترین نوازش هم سکسی تر باشن، چون وقتی با اعتماد به نفس و از صمیم قلب حرف میزنی، در واقع داری یه جادوی خاص رو فعال میکنی که نگو و نپرس. خب چرا این طلسم اینقدر قدرتمنده؟ با هر کلمه‌ای که میگی ثابت میکنی توی این رابطه کاملا راحتی و هیچ دیواری بینتون نیست. این آزادی بیان بهش میفهمونه که بهش اعتماد داری و کنارش احساس امنیت میکنی. حرفای تو میتونه رابطه رو از یه حالت فیزیکی ساده به یه سفر عمیق و عاطفی ببره. وقتی احساست رو بیان میکنی، در واقع داری روح رابطه رو تغذیه میکنی. هر جمله درست تو مثل یه ضربان قلب تازه میتونه هیجان رابطه رو از 0 به 100 برسونه و یه تجربه معمولی رو به یه خاطره فراموش نشدنی تبدیل بکنه. اینایی که میگم میتونه مثل ایده های ناب برای شروع
یه جادو باشه. خوب گوش کن. این جمله‌ای که میگم میتونه مثل ایده های ناب برای شروع یه جادو باشه که باید خوب گوش کنی. اینجوری بهش بگو: اون لحظه‌ای که برای اولین بار دستتو دور کمرم حلقه کردی یا یادته؟ انگار جای دستات هنوز داره روی پوستم احساس میشه. یا این جمله رو بگو: هنوز وقتی به اون شب بارونی فکر میکنم که تو بغل هم تا صبح کنار بخاری خوابیده بودیم، موهام به تنم سیخ میشه. یا اینجوری: اون غروب که پشت فرمون نشسته بودی و دستت رو روی زانوم گذاشته بودی، هنوز حرارت اون لمس رو روی پام احساس میکنم. یا بهش بگو: اون لحظه‌ای که برای اولین بار پیشونیت رو بوسیدم، هنوز اون گرما رو روی لبام حس میکنم. و یادت باشه بهترین جملات اونایی نیستن که از روی یه متن بخونی، بلکه اونایی هستن که از ته دلت بیاد، چون صمیمیت واقعیه که معجزه میکنه. خب بریم سراغ شماره 5 که مردا به شدت ازش لذت میبرن، چون احساس اعتماد به نفس بهشون میده و اون دیدن اوج لذت زن یا همون اورگاسمشه. این لحظه فقط براشون به معنای پایان ساده نیست، بلکه مثل اینه که توی یه مسابقه مهم گل پیروزی رو بزنی و به خودت و هم تیمیت افتخار بکنی. اینکه تونستم پارتنرم رو کاملا راضی بکنم. این فقط به معنای رضایت جنسی نیست، بلکه یه تاییدیه قوی روی تواناییشه. این لحظه بهش میفهمونه آفرین، داری کاراتو درست انجام میدی. این حس موفقیت میتونه اعتماد به نفسشو برای روزها و حتی هفته‌های بعد تقویت بکنه. وقتی تو به اورگاسم میرسی، این پیامو بهش میفرستی که رابطه ما فقط برای رضایت تو نیست، ما اینجاییم تا با هم رشد کنیم و لذت ببریم. این موضوع رابطه رو از حالت من میدم تو میگیری خارج میکنه و به یه مشارکت واقعی تبدیل میکنه. در واقع این لحظه ثابت میکنه که رابطتون یه خیابون دو طرفه است، نه بن‌بست. از دفعه بعد که به این لحظه رسیدی، بدونین که این فقط یه اورگاسم ساده نیست، بلکه یه زبان مشترک بین شما دوتاست، یه دیالوگ عمیق بدون کلام که به رابطتون معنا میده. همین لحظه ها هستن که یه رابطه معمولی رو تبدیل به یه پارتنرشیپ واقعی میکنه. الان نوبت شماست. کدوم یکی از این خواسته های مرد میتونه براتون غیر منتظره باشه؟ به نظرتون چه راز دیگه رو باید به این لیست اضافه بکنیم؟ نظرات، سوالات و تجربیات ارزشمندتون رو حتما تو کامنت ها بنویسید تا با هم تبادل نظر بکنیم. با سابسکرایب کردن از کانال لاورا حمایت بکنید و با لایک کردن انرژی مثبتتون رو هدیه بدین. با کامنت گذاشتن این گفتگوی ارزشمند رو زنده نگه دارید. یادتون باشه رابطه جنسی هنره و هر هنری نیاز به تمرین، صبر و یادگیری داره. برای همه شما آرزوی یه زندگی پر از عشق و شادی و رابطه عمیق و رضایت بخش دارم. موفق و پیروز باشید.